السلام علیکم. صبح تمام شما بخیر. در سری دنیا کستین روزی خوش داشته باشین انشالله. امروز رخصتیه، ویکنده. روز شما قد خانوار شما قد شما انشالله خوب تیر شنه. دوستا امروز ما هفتم قسطی اختطاف یا اغوای خورا بلده شما نقل منم. ما دو لفظ مگم. در پاکستان مو اغوا مگی، در افغانستان شما اختطاف مگن. بس بعض آدمایی کی کم اصل نه او بلیم جی اقوام رشخندی منا کمنٹ منا. دیگه دی روزم یک مرتکه امزو زناوری اعتراض کرد که ای محمد شما مر افغانستانی گفتین نہیں، ای محمد شما مر قرود بوی گفتین که مر انزی گفتین که مر ای بابا کی گفتت شما یه گود نه لوچا خدار جای پیدا میشه نه. امیر بس زناوری که شکایت نکنال ما نکنم مو چی کارام کردی نه. یک شاوی نام مر قدر چپ کرد گفت شما اسلاس کی جامعه اردن وقت مو اسلاس پاکستان میں اردی تمام کس خبر داره. گفت مو اسلاس پاکستان میں اردی. گفت تو خود سخت چین بود. مختون سخت چین دیگه خود پاکستان خود کارخانه نداره یا مثلا او زمان نداشت یک دانه تفنگ جور میکرد یا خو از شما کسته کدام از شما خود ساختی اسرائیل و ساختی امریکای آن موخ از کشور اسلامی میری وقت مزدر جایی که میری دیگه خود ما از کشور کفر بیرو پاکستان هم کشور اسلامیه نه. یا سر از دو زید میکرد و یک دفعه یک دانه حیات از افغانستان هم داد و زمان که ما اسلام رو برد و ما 24 ساله 25 ساله خود ما 24 ساله بودم. موقعی تا که اختطاف شدم 24 ساله بودم که اغوا شدم نه. دیگه دوستای ما میرا کم بود. یک سال دو سال از دیگه خو ریزه کټه بودی ریزه شست تمام ریزه ما بودم دیگه کټه بود دیگه روز ما یک سال دو سال بس کلانای ما کټه بود دیگه مو سر خو قاف دیس خشته دو موتر چهار موتر خنجقه خو برای خدا شما اگر مرد یک دانه چاقو زنجی ببرین تا ترک مور نه کاغذ نیر تار جای کی یک دانه چاقو یک دانه تفنگچا خو ببرین در شما معلوم نه چیز مو سر خو قاف دیس خمشتی هزار جای خطره بود. یک جای نه دو جای نه 100 جای نه 1000 جای خطره بود. باز یمی یک هیئت از افغانستان هم دا بود. اینجا یک دانه آقا صاحب بود سعید بود از مالستان نام مکمل شاید کس خبر نداره. سعید میرزمان فاضل نام از او بود. مردم دا نام آقای فاضل میشناخت دیگه. بخزی دزی مکتوب لیتر یا خط آورده بود نامه آورده بود که برو نزی پرسان کن که امی تنظیمیا که امی اسلار میدام ناخدن چه مسلمان نیا از بس کی ملایو غلط پروپاگاندا کرده بود اونجا نه. مگفت که اسلحه چین جنگ نمیشه چون که چین کمونیسته. کمونیست هم ترجمه میکرد. کمونیست زبان شوروی کمو خدا رو مگه نیست یعنی نیست. کمویش شوروی نیست فارسی نه. مردم هم با جاهل بود بے سواد بود. مردم دنیا ریش ندیدت ازرگو خزاقیل خبر نشدیدت خبر نبود که در دنیا چی رنگا موترای در دنیا چی رنگا شاره در دنیا یخچاله در دنیا کولر خدا چی او بیچارگو خزی چیز خبر نبود. اونور بازی میداد میگفت کمو نیست یعنی کمو معنی خدا نیست یعنی نیه دیگه. یا امو خاص نمفهمید میگفت که قد سلای چین کسته چون که از ملک کمونیست جور شده بس بلی از مو تو تومت بدن بقصد خبر نبود که شعله جاوید یک مجله بود. همز حزب سیاسی کی اکرم یاری خدا رحمت کنه جور کرده بود. او یک مجله بود مور شعله ای مگفت دیگه. پروپاگاندا هر چی که بیت نیست کوشش میکرد که ازرا درشی اسلحه نرسه ازرا زور پیدا نکنه ازرا بل پای خسته نشنه دیگه. این یک گروه از افغانستان هم دادم یک دانه خط مکتوب آورده داد باز مردم پرسان کرده آقای فاضل د امام باره نچاری بود از این د امام باره درم داد قدرتی تصادفی بیگا آقای فاضل کو جای رہی پیشین روز باز مگه مو در کار داره مگه چیز کار داره مکتوب ورکده میده باز آقای فاضل مگه مکتوب رو جیب کبل شاو یا کرتا باین چند نفرین مگه خدا مو 20 نفری چند نفری مگه شاو یا کرتا باین نمیجی د خانه از من نان بخرین باز میشه مکتوب ترم میخانی مکتوب شمارم میخانی باز من کل خو نه قلم بنی و آقای فاضل مور پس کار خوب از اینا مردما کست شاو مایا انجی آقای فاضل بیچاره خرچام کده نارمان کده بریزیا مکتوب را میدیا مکتوب را کی میدیا آقای فاضل مکتوب را واس کده میخانه لیټر را طرف مردم هم دبده که مو شنده که امی تنظیمیای کویتا بچای کویتا کافره شما د کویتا زندگی بنین شما عالم پیشما شما هم نرمش ناسین
امینا اسلحه که مای را او ساخت چینه قدم دی اسلحه ساخت چینم جهاد مشه یا نمشه مزاقای فاضل مگه اینو بچه شاق تمام روی بریز مو کتشتا اون زمان شاید مردما کمونیزم نکس نمو فهمید مگه ما خو یگو بچه را ندیدم که از ازره ایت نشیندم در خارجم نشیندم که گو بچه ازره کافر شده باشه این کویتگاه تمام روی بری مکتشتا تمام ازنا رو میشناسم خانواری ازنا رو میشناسم آتایگون ازنا رو میشناسم اینا بسیار خوب بچه چای بسیار زحمتکش بچه چای سر خو قافدیز قشتا بلدی شما سلام ایرا که ناموس خو حفاظت کن که سرزمین خود حفاظت کن که خاک خود حفاظت کن خودون چی تا امروز امدار شمار نگفتا که باین بلدی پاکستان اینه کار رکنی همیشه که امدار شمار گفتا اینی اسلحه رو بگیرین پیشم باشه هر غیتا که شوروی پس رفت این اسلحه بسیار زیاد ضرورت میشه بسیار کلو دزی شما بندواز مشین اینی اسلحه خورا قیم کن نگاه کن تازو غیتاره بلدی زور روز که شوروی پس موره شوروی که پس رفت اینجا خرطو خری میشه اینجا قانون جنگل جور میشه هر کس که زور داشت بس دنیا و نمزی ازی خاطر اینو بیچارگو مایرا شمار تو شیش نه که کس کی جنگ کن مگه اینو سالار بگیرین پیش خو بیلین در روزی بدی کار مایه در پاکستان موار در وقت گفتی ما خدا نمیگی در شما کار نداره بزی از مثلا مگا ولا صاحب اینجا که ملایو مگفت که قدسله چین جنگ نمیشه بزی گفت خو شوروی کی مایه دا اونجا چیز کار ده شوروی کی مایه خو مکشه دی باز جایا کرتا دکتروی جوان بال کدم برا بچای جوان رو مکشه جای گور مکشه پاپ کلور مکشه تمام رو مکشه از خانه روغن زرد بال کدم برا بادام چرماق دار خیل که گیت شبات مبرا گوسپو موسپو تمام رای کدم برا دیگه هغه فاضل گفت گیت ترکین نه همین دفعه که ما دا بورین افغانستان رو تمام رو خبر کرد از طرف از ما بگین آقای فاضل گفتیم دفعه که شوروی ما دا قد تانگ و قد توپ خود عاقل شم داره ما ایت از رایش گپ نگین بیل جوانار بکشه بیل دکترور ببره بیل تمام رو بکشه سامانای شمارم ببره مالگاو شمارم ببره خب بگیم خود گفت آقا صاحب بوتر چطور میشه گفت نه خب بگیم خود خوره دیگه حالی که وقت اسلحه چین جنگ نمیشه نه این اسلحه رو چین جور کده و چین کمونیست شما کسین قد اسلحه چین اگر جهاد نمیشه بس جنگ نکن دیگه انتظار کن انشاءالله انتظار کن اگر در کربلا در نجف در کاظمین این جگه اگر دیگو کارخانه اسلحه جور شد و بلیش نوشته بود که میڈ ان کربلا میڈ ان کاظمین میڈ ان مشهد میڈ ان نجف یا ساخت نجف ساخت کربلا ساخت کارخانه پالوی زیارت امام رضا ساخت کارخانه پالوی مرکز امام حسین دیگه اونو زبان بزنو اسلحه معامل تازو غیتر خب بید اگر یگو کارخانه دم جگه جور شد 50 سال بعد 100 سال بعد 200 سال بعد بزنو غیتا ما اونو اسلحه اگر ما زنده بودم برچه شمارم بس قدونمزو جنجال که قدونمزو بس خود خورده قدمزو جنگ کن قدمزو دفاع کنین قدمزو ناموس کو حفاظت کن یا علی بیلین که ناموس ماموس را بردار کار کرد دیگه دیروز کسی یک نفر کامنت کرده وقت خاتون ولی که شما ما رو قرودبوی گفتین که شما ما رو افغانستانی گفتین که شما ما رو ایتر کردین این چیز میشه که تو یک چند دیر در زندان کرده تا نظر شما نمایا ما رو زندان کردین بری چی کردین یہ خیانتار بلدی چیز کردن یک طبقه خاص گفتم که مکتوب شی عالم موجود ہے امروز آقای محترم استاد زیایی کستا استاد زیایی وفایی او مکتوب را داده تا سایت شی برن توخن دا فیسبوک شی هستا یکرتا دعوت تا دادن که بین اینیا زرگونی کویتر و غنور گفتا دین اینا رو بکشین سر شی در مو بارین مال چی خودان چم چود کن یارا نیلین که یا پای خود افغانستان ما کم کن اگر یا پای خود افغانستان ما کم کرد هم زمینایی که شما دا ورزگان از گیری از قبضه کدین اینا اونو زمین از گیر شما پس میگره دا پای سلطان علی کشمن دا علمی پروپاگاندا را کده بود که سلطان علی کشمن د فخر پیش او غنو مگفت اگر سلطان علی کشمن کامیاب شد زمینای ورزگان از گیر شما پس میگره دیگه خوما وقتی که آقای فاضل امی تمام گبار پیشمزی خوما که از وطن مکتوب ورده پیشمزی نامگا سر زنا تا مورا مگو پیرارم تفنگ خو بلدیم زیه که آدم خود کو حفاظت کنه اگر دیگو ملک کارخانه دیگو
کشوری اسلامی اگر جور مشاوه او درو تفنگ میده که شما خود دفاع کن که دو برن جهاد کن خوب برن تونج برن از امریکا خیلی دو کشور یا اسرائیلیه یا امریکاییه از ایران کسته از ایران هم خمی دو تفنگای همزی دو کشوره خلاصه ای مردم کسته خجالت مشه تمام چیه هم که چیشی دستی آقای فاضل رو مچونه بس آقای فاضل رو مگه خوتر کسته تو بیابر سفارش کو کمی بچا مورم تم تفنگ مفنگ بیدیا بعد آقای فاضل کی صبح رو ده تنظیم میره صبح نقل نکی برادر اینا کو انتر بودینالی ماینار سر از نار خلاص کدوم یا کسته شما امیار مطابق هم جو اصول و قواعد کی مردم را سلام میگن امیارم بگیم این خوما اینی گبارا مردما ایت خبر نداره امین نسی نو ایت خبر نداره که موٹر رکی لنچر پر کده میوردی موٹر کلشن کو پر کده میوردی موٹر بلدیشم آوان از ریزت ها کٹیشی تا غرنیش بلدیشم میوردی چی چیزا زیدی تیارا دشکا وہ چیزای بریشم میوردی که اگر حساب کنی قوما شما از افغانستان تا قیامت رزمو قرضدارن یہ ریزہ گبانی ہے کہ گو لچک دا کچا مگا گو کسر افغانستانی مگا ہے مو خودر مو امین تمام زندگی کی تیر کری مو مریا باتا ہوگا تبالم مو افغانستانی دیگر ازرگون تیلو مور افغانستانی مگیا یہ تھوڑا ہے سر صبح ریزہ ہے کہ دزی کستا خاتونو اور یادم شکایت نہ منا دیگما اما قص دیر کی دا وطن خوب نانی قصہ کدن کی خوب یک دفعہ بسیار غدر یخ بسیار کلو یخ بود مار کلو ٹپ کدت مار ریکی خواو میتنستم قد پشت خواو نمیتنستم ترجانم درد مقد گلاب ریشم قد جوابی چای مخون میمد بسیار کلو مر زدم شاو یخ بود دبرو خوب برف زده دو زمان افغانستان بسیار کلو برف میزد کسایی که ندیده دیگه ما که وقتی در لخاک مرا برده بود ما که صبح منا مرا تاریکی بلده تارت گرفتو بلده وزو برم کده که ما برور نمیدیدم از منه برف وخز برف میزد و میک شاو که مر غدر ٹپ کدت ما روی خواب بودم تمام جان ما غدر دردم مکدت روی یخی افغانستان گفتم خانهش بخد یخچال علی بود از سنگ دیولایش از سنگ دور کدت سنگ و سیمیت ام یک دنه پیرداری بیچاره که دبرو مرفت منه برف کی پای خمیش غشت آواز مکد پس که دالی زمات بیچاره خیال که تمام دنیا خواه دیگه یک ما بیدار بودم تمام جان ما درد مکد ما خواه نمورتم نزدیکای صبح بود از یک لحظه پاس آزور شد یک پای خشت بیچاره زد غرد دیگه شیشت بسم زد غرد سیم نرم کیشت بسم زد غرد ما دمزو والی که تمام از درد جو بود خنده مواد کوی کدوم گفتم ما چاگا bu چیز خیل چاگا ما وقت مو نمو به خونده که سه دنا غرد کد داوزد مرا نامش گرفتم داوزد گفت صبر کو روز واشونه ما کار درو دیگه ما وادم رو می نقشم عالم می نقشم خدا خبر زنده یا که نیه صبح شی که ما دا اون پیردار بود پای مرواز مکد این زمان کسته اینا دا چیز جور کده یک دنه تشناب بریم جور کده دیگه پای مرواز مکدم تشناب دمینیم زو دالیز تشناب هم خود نبود دیگه همون جایی که یا پیله میله خموشوش تو نمونجی بود دیگه ما رفتم استکی برا بروشم جاب چای کدم تمام خون میمد بسیار قدر تکلیف بودم خوبه امی صبح مرا گفت که شاو تو پیردار دو زدی ما دو نزدم نه به خدا دو زدی ما هم گفتم به خدا که دو زدی قسم نخور گفت تو آدم بسیار خوب آدم قدر خود چی بود نه و قدر ما دروغ نمیگه و آدم راست میگه همیشه دروغ راست میگه قدر ما گفتم نه به خدا ما دو نزدم گفت نه تو گفتی که فلانیت چاگه ما گفتم من تو گفتم دیگه بیچاره یک دنه نه دو دنه نه ایت گرفتن نمیتونست که زد غرد و آخر ما هم گفتم که پرسان کدو گفتم چاگه ایت گرفتن نمیتونست دیگه خلاصه ای تر بود که اوقادا تلخ بود استه گفتم اینا مر رادیو داد از رادیو بس رادیو ساعت تیر نامشد خدا ترشم نہیں رکھا ما سر یہ کس نہیں رہا وہ کیفیت کی بلی عظمت تیر دا ورخما قد شمو بیان نمیتنو کہ ما چی رقم ہر لازم چی رقم تیر مشد آخر بسیار زیاد جنجال قدم کتاب متاب گتم بریم بایرن ہوینا کتاب اور دمی قاسمی حنیف قاسمی خسربری صادقی می بسیار
بیخی کلو خود سر ما دیگه گفته بچه شالو بالو مکد اور دفعه میمد اینتر گپ میزد اور دفعه که میمد دیز خمیتر مکد دبیلیم ای گفتم کتاب بیرو یک دنه کتاب آورد تاریخ روضت الصفا جلدی خدا اقسی وافتم کی چند خو از مجبوری خواندم بیلو خواندم که خالی چرچیا ده باز دیر گفتم که برو دیگه بیرو ای رافتا ابدون شور دمینه ای جلدی ابدون ماما گفتم تو چرا باول نیزر نمیری او دیگه بسیار خود قبیلیم شالو بالو مکد چون خود بله صادقی هم بود بیچاره او گفت تو ده جیست از مویی ما هم دیگه خدا نجات بیده تب هم کلو خورده ما اتر گبای غلط گفتم تو ده جیست از مویی گفتم بچه ما روی خلاطه تمام شب لاطه سر کده ما اگر نرین روی خلوچ کده پیشم بای نه ما دفعه شمور بی نقشم که شما کی هستین خبر بدم میں نے موٹر گفتاد که اس کی نیز گرسم نمره بس دیگه چی احتیاط مکدم کوشش مکدم هر کس که میشناختم هم نمگفتم که تو رو میشناسم هیچ کس نه اینجا ده کویتا خانه قوما اینجا تاکه زده شو ڈاکوا شاو روی شلوچ شدی کوی کد او فلانی توی اون بس کش چرا اگر مو اشتبار نمکد نه که ما تو رو نمی اگر من خود میگرد که ما تو رو نشناختم شاید امور کو نمو کشت اینمی چیزا اینمی تجربه هم د یاد این بود مقت مگریر ما بینار ما گویش بی نقشم از خاطر ترس جان خم مر مقصد کدام شما گفتم ما شما رو نمی نقشم خلاصہ کتاب تاریخ روضت الصفا را ارده بودم ابداوم جلد زیر ما خواندم من گفتم که خالی چتیات بود خدا اخی چند صد سال پیش نوشته شده شما توخین کتاب تاریخ روضت الصفا اگر شما مات بخوانید در این زمان خود آدم ایرانه که ما مردم چطور رقم آدم که امر نوشته کده عقل مزناده کجا بوده مگر یہ چنگیز خان که در ایران حمله مکد نعمت بله ایران قبضه مکد خود زمان حاکم چنگیز خان هم ترک بود خود چنگیز خان هم ترک بود اردو بادشاہ ترک بود دیگه خارزم شاه نه گفتینا که بله ایران کی قبضه مکد بچچا رزگگو خاتونور د قلا بند مکد از دل چی یار خوراک مزید نمیشت که عذاب شنه بس مرتکور مبر تاویل اسکرای خمکد اسکرای جتا که د ایران بود قدر لوات مکد یہ دمنے تاریخ روضت الصفا کو نوشته کده یک روز هم که می اماد اگر می قاسمی گفتم این کتاب پنینزی کتاب انتر نوشته گفتم شما رفتین نوکر اسکیش دین نوکری کونیاش دین نه و قوم تمام شد گفتم اینی طرح یعنی خودونش دا کتاب کو نوشته کده این رفتون جو گفت اماد کتاب رزگریم بال کده برد مثلا گفتم چرم ریخ پوٹ نکو تو نامحرمی اونجا دیگه ما ایر بسیار بد رقم دوا زدم اگر زنده یا خود چی شاهده ای دیگه نماد پیش ما ای بسیار سالات تیر شده بود که میگه باشده بود ای چند سال تیر شده بود خلاصه ای دیگه پیش ما نماد قوما این روز همون نقلی سلا رضی خاطر کردم که مو خواهش داشتی که سر شانه خاتونون ازرام تفنگ بشه مو خواهش داشتی که نه امی تفنگا را نگاه کنه روزی که شوروی پس مورا این جنگل جور مشه بس ده جنگل فقط مو آدم زندگی میں تنه کی زور داره نه مگر حیفه دیگه حیفه که ازرا امور سنبال نتنیست هر کدومش سودا کد خدا بلی خاتو کد گلیم خرید چیز کار کد یا لی نیم روز توقع تاکہ تازه که طالبو همدت سنگ ماشا که مردما اصلا داشت پولوس هم اصلا داشت امی بدترین شکست طالبو ده جابوری خورد این امروز دیست خالیه ده تمام ازارجات تفنگ نیه اسلحه نیه یک دنه طالبی بشغل مایا خاتونورم بال قدم ابرا داخل رامارم دبلے گندما میں چرنا ہر حرم زادگی کی ہر ظلم کی از وس شست من چر مو اصلا ندری مو اصلا ندری وہ زبان المنا فتوا دت کہ خدمزی اصلا جنگ نمش اونم دلن تمام شمار نگاه کنه سلامت بشین هر جای هستین روز خوش داشته باشین ان شاء الله